خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. ما در مجموعه آموزشی روز مشکلات مالی عمده شما نازنینان رو جمع‌آوری کردیم و در این مجموعه از سلسله ویدیوهای آموزشی دکتر مالی خدمت شما نسخ مالی تقدیم حضور میشه. این سوالات جمع‌آوری شده. نماینده شما نازنینان محمد عزیزم اینجا هستش، بنده در خدمتش هستم تا این سوالات رو بفرمایند. بنده هم به عنوان برادر کوچکتر توصیه های مالی رو خدمت شما عرض میکنم. بفرمایید. سلام دکتر جان. سلام محمد جان، از دل منی. یکی از سوالای خیلی مهم این هستش که 10 سال داریم کار، یا 10 سال یا اصلا بیشتر، هر چند سال داریم کار میکنیم ولی پس‌انداز کافی نداریم. توی این چند سال نتونستیم دارایی یا دستاورد مالی مهمی کسب بکنیم. علتش چیه و راهکار این که بتونیم این شرایط رو از خودمون فراهم بکنیم چی هست؟ محمد جان، یه اتفاق خیلی خوبی که برای هر فردی تو زندگیش میتونه رخ بده اینه که یه راهنما، یه مشاور، یه استاد، یه برادر، یه خواهر، یه آدمی که دلسوز آدم باشه توی یه برهه خیلی خاص زندگی که هر چه زودتر باشه بهتره باشه. افراد فکر میکنن صرف این که کار پیدا بکنن، درآمد کسب بکنن به موفقیت مالی میرسن، در صورتی که مسیر موفقیت مالی با مسیر انتخاب شغلی و کسب درآمد متفاوته. لزوما کسی که درآمد داره و شغل داره نمیتونه به موفقیت برسه. لزوما کسی که شبانه روز داره کار میکنه، اضافه کاری میکنه، خیلی داره تلاش میکنه، نمیتونه به موفقیت برسه. خیلی مهم اینه که تو مسیر درستش باشه. یکی از این مسائلی که عمدتاً باعث این قضیه شده این هستش که افراد دچار بیماری پارکینسون میشن. با هم دیگه بحث کردیم، گفتیم آقا بیماری پارکینسون مالی بیماری هستش که زمانی که شما درآمد افزایش پیدا میکنه موازی با درآمد بیشتر میری خرج بیشتری هم انجام میدی. خب طبیعیه وقتی درآمد افزایش پیدا میکنه تجربه کاری شما میره بالا، توانایی ارزش آفرینی بیشتر میشه، نباید هزینه هم زیاد بشه. باید یه برهه‌ای صبر بکنی، قناعت بکنی، صبور باشی، از مصرف آنی، از لذت آنی بگذری، سرمایه گذاری بکنی جهت خرید دارایی‌های ارزشمند. الان همینجا تو مجموعه آموزشی خودمون نوجوان داریم تلاش کرده، پس‌انداز کرده، سرمایه گذاری درست کرده. الان امروز به من میگه استاد من 8 میلیون تومان سود کردم. خب این مسیر رو که ادامه بده، وقتی 2 سال، 3 سال، 4 سال بگذره، سود یهو سرمایه گذاریش معادل 5 ماه تا 6 ماه کار کردنش میشه. ببین دارایی گرفتن این حسن داره. یعنی وقتی شما قسمتی از درآمدت رو میای در جهت خرید یک دارایی ارزشمند اختصاص میدی، انگار که بازوی کمکی میاری، انگار که یه سرباز استخدام میکنی، اون هم کنار تو داره تلاش میکنه و میدوه، انگار که دوتایی از این به بعد میدوید. و اگر شما فاصله بین کسب درآمد و مصرفی که میخوای بکنی یه فاصله زمانی بذاری که این سرمایه گذاری رو دارایی انجام بدی، قدرتمند بشی، از محل سود سرمایه گذاری بری مصرف بکنی، شما به موفقیت مالی میرسی. اما صرف این قضیه نمیتونه باز تضمین بکنه که آقا شما باز هم طی گذر 10 دهه از زندگی یا تجارب کارید موفق شدی. شما حتما باید رشد درآمد بالاتر تورم باشه. یعنی اگه تورم 20% حقوق میگرفتی 10 میلیون تومان، باید رشد درآمد بالای 12 میلیون تومان باشه. خب چه زمانی میتونه رشد درآمد شما بالاتر از تورم باشه؟ وقتی که شما توانایی ارزش آفرینی نسبت به سال قبل بیشتر شده باشه. شما وقتی بتونی ارزش بالاتری رو ایجاد بکنی، خب طبیعی هستش که حقوق بیشتری هم میتونی دریافت کنی. یعنی اگر شما بتونی کارفرمات رو تنبل بکنی، خدمات بیشتر بدی، نیازی که نداره درش ایجاد بکنی، برطرف بکنی و انتظاری که نداره هم براش برآورده بکنی، خود ناخودآگاه تبدیل به یک فرد میشی بسیار بسیار ارزشمند که طرف میگه آقا جان این فرد دست راست منه. الان حامد پسر گل ما اینجا دست راست اونجا هستش، دست راست خود ما هستش، خود شما اینجا دست راست بنده هستی. خب ببین این نیروها نیروهای ارزشمندی، ولی افراد میان توی یه کاری یه وظیفه بهشون داده میشه، همون رو انجام میدن، تموم میشه میره دیگه، بالاتر از اون انجام نمیده. وقتی تایم میاره یه چشمم میذاره، یه هندزفری تو گوشش میگیره میخوابه. این مثال واقعیه تو این شرکت. خب طرف تایم تموم میشه میگه خب وظایف محوله تموم شد، حالا بریم بچرخیم برای خودمون به وب گردی. وظایف تموم شد، حالا بذار بریم دنبال کار خودمون.
اینا نمیتونن اون شکلی ارزش آفرینی رو برسن، یا دنبال اینن کار رو در برن ازش، یا دنبال ارزش آفرینی نیستن، یا فقط میگن کار کنیم صدای طرف در نیاد. این نمیتونه این مسیر خوب باشه. حالا اگر شما درآمدت بالاتر از تورمه، هزینه‌هات رو باید کنترل بکنی به میزان تورم یا کمتر از هزینه‌های سال قبل. باید مدیریت بکنی، نباید خرج چیزای بیخود بکنی. باید به همون شدت رشد درآمد بالاتر، شدت رشد سرمایه‌گذاریت هم بالاتر بشه. دارایی‌های ارزشمند بگیری، نوساناتت بیشتر بشه، رشدت بیشتر بشه. یعنی در واقع ببین بهت بگم توی همه کشورهای دنیا هم همینطوریه، ولی کشور ما شدتش بیشتره. در واقع شما باید بتونی علوم مالی رو در کنار هر رشته و حرفه و شغل و پیشه‌ای که داری یاد بگیر. وقتی مشکل اقتصادی وجود داره، خب شما باید نسبت به مسائل اقتصادی اشراف پیدا بکنی. خب دیگه چاره‌ای نیستش که، همه جای دنیا همینه، شدتش کم و بیشتره. وگرنه لزومی نداره که یه فرد به عنوان یه متخصص کامپیوتر اشراف مسائل مالی داشته باشه که بدون آقا الان طلا چیه، نقره چیه، سهام چیه، سرمایه گذاری روی زمین به چه صورتی، یا ملک بگیریم سرمایه گذاری کنیم، مشارکت کنیم. اینا علوم مالی هستش، ولی با توجه به اینکه دنیا داره به سمتی میره که ارزها ارزششون از دست میدن، دنیا داره به سمتی میره که عمده تغییرات اقتصادی تغییرات بدی هستش، اشراف و تسلط افراد نسبت به زمینه معقوله مالی داره افزایش پیدا میکنه. خب پس چاره‌ای نداری. خیلی هم کار عجیب غریبی نیستش. شما آموزش مالی میبینید، نحوه ارزش گذاری ارز یاد میگیری، طلا یاد میگیری، نقره یاد میگیری، سهام و زمین خوب تو شمال کشور و جای خوب یاد میگیری، درصد درآمد اختصاص میدی، راحت‌تر هم زندگی میکنی. اگر حالا این مسائل شدتش شدیدتر شده که اوجب واجباته که من یاد بگیرم، حالا منم میام این یه تهدید رو تبدیل فرصت میکنم، باعث میشه به جایی که 35 سال کار بکنم آخرم حقوق بازنشستگیم جوابم نده، باعث میشه نه بعد از 35 سال، اصلا 35 سال نمیخواد، 25 سال، 20 سال، 15 سال من بازنشست میشم. یعنی دانش مالی به کمک افراد میاد بازنشستگی زود هنگام ایجاد میکنه، فراغت مسائل مالی رو زودتر براشون ایجاد میکنه. این تهدیدی که بوده که یه نفر متخصص مثلا آیتی چرا باید مسائل مالی یاد بگیره، خب باید یاد میگرفت، چون فقط کسب درآمد عامل موفقیت نیست، تصمیم مالی و مسیر مالی درست مهمه. خب پس چه اتفاقی میفته؟ میاد در واقع به موفقیت میرسه. حالا ما روی کردمون تو مجموعه آموزشی روز اینه که ما آموزش میدیم. همه افراد لزومی نداره بخوام بیان پیش ما، و شما تو کشور توسعه یافته باز همینطوریه. یه مجموعه هایی هستن که آموزش مالی میدن، سواد مالی تو زیاد میکنن، کار ما اینجا اینه. ولی یه مجموعه هایی هستن اصلا خدمات مالی میدن. افرادی که دوست ندارن آموزش ببینن میتونن برن خدمات مالی بگیرن، برن مشاوره اقتصادی بکنن و هزینه پرداخت میکنن، مشاوره تصمیم مالیشون و مشاوره اقتصادیشون میگیره. ما اینجا مشاوره رایگانه و تصمیم برای کسی نمیگیریم، تمام ابعاد تصمیم گیری رو برای افراد باز میکنیم. میتونن برن به شرکت‌های سرمایه‌گذاری، به هلدینگ‌ها، به مؤسسات سرمایه‌گذاری قرارداد ببندن، سرمایه‌شون رو در اختیارشون بذارن، یه پلن مالی خوب بذارن، اونا براشون سرمایه‌شون رشد بده. میدونی یعنی افراد تو قرن 21 میتونن از خدمات مالی استفاده بکنن، نیازی نداره خودشون هم یاد بگیرن. ولی ما اینجا مجموعه هستیم که هدفمون آموزش. کسی دنبال آموزش و یادگیری و استقلال باشه اینجا خوبه براش، ولی کسی دنبال این باشه میونبر بخواد بزنه فقط از نتایج توصیه ها بهره مند بشه، واقعا اینجا براش فایده نداره. چون سطح آموزش ما بالاست، زبان ادبیاتی که ما به کار میبریم و نحوه توصیه‌مون گاه هم پیچیدگی‌های خاص خودشو داره و از ادبیات مختص آموزشمون در جهت توصیه‌ها استفاده میکنه. مثلا آخرین باری که دلار رشد کرد بنده عرض کردم بالای 100,000 تومان 80%، بالای 105,000 تومان 90% اصلاح رو تجربه میکنه، چون ریسک به ریواردش نمیخوره. و کسی آموزش دیده بود این جمله منو گرفت، نوسانشو گرفت. کسی آموزش ندیده بود اون نگرفت، ازش خیلی سرسری ازش گذر کرد. پس اینجا کار آموزشی انجام میده، باعث میشه که همراه شما باشیم. ما درآمدت رو میتونی به ما بگی، هزینه‌ت رو میتونی به ما بگی، بهت میگیم هزینه اینجا داری زیاد میکنی، ساختار داراییات رو میتونی به ما بگی، به توصیه میکنیم، بهینه ترش میکنیم، ترکیب سبد سرمایه گذاری تو بورس تو میتونی برای ما بفرستیم، ما اصلاح سبد برات انجام میدیم، میگیم این سرما خطرناکه، اینا پر ریسکه، یعنی بهت میگیم خودت انجام بدی. محوریت توصیه های ما در جهت انگیزه شما، جهت یادگیریه. شما آدم با سواد با انگیزه‌ای بشی.
به توصیه بنده هم گوش ندی بعداً ضرر میکنی. بهت بگم چون هم تجربه آموزش هم بالاست به لطف پروردگار، هم تجربه حضور در بازارهای مالی بالاست. بنابراین باید توصیه رو مو به مو عمل بکنی. اون شرایط عدم اطمینان و اضطراب و استرسی که داری همه رو برات رفع میکنیم. پس دغدغه مالی رو برات از بین میبریم. همین که دغدغه مالی رو از بین میبریم باعث میشه که شما در شرایط ذهنی و جسمی خوبی قرار بگیری. پس شما یه 10 سال تلاشی که داری میکنی با برنامه است، با انگیزه است، با هدفه و درسته. به موقعش به میزانش از ابزار اهرم استفاده میکنیم، به موقعش به میزانش از یه طبقه دارایی کم میکنیم میبریم توی بازار دیگه، به موقعش به میزانش این کارو میکنیم. چون یه مجموعه آموزشی هم هستیم بهت بگم ما اینجا خودت بهتر از من میدونی، ما اینجا از کسی خدای نکرده سوء استفاده نمیکنیم. ما اینجا مثلا نیومدیم زمین فروشی را بندازیم یا ساختمان فروشی را بندازیم یا اینکه طلا فروشی و نقره فروشی و کاسبی بکنیم. چون ما با هیچ کسی در ارتباط نیستیم و از این کارا انجام نمیدیم، در نتیجه صلاحیت تصمیم گیری و مشاوره بالایی داریم. از نظر علمی عرض نمی‌کنم و از نظر اینکه منفعتی برای ما نداره. بچه‌ها هر کارگزاری که دلشون میخواد برن، هر کجا دلشون میخواد برن زمین بگیرن، از هر کسی که دلشون میخواد برن طلا بگیرن، هر کجا که میخوان برن نقره بگیرن. به این اون سرمایه‌گذاری رو فارغ از این که در واقع نفعی برای ما نداره، نفع برای خودشون داره توصیه میکنیم. اگه ما مثلا نقره فروش باشیم شاید عمده توصیه‌مون سوق پیدا کنه به نقره فروشی. پس طرف خدمات مالی گرفته، آموزش هم دیده و یه دهه میخواد بعد از یه دهه دستاورد خوبی تو زندگی شغلی داشته باشه، ولی باز میبینه با مشاور راجع مثلا این دستاورد براش ایجاد نشده. چرا؟ چون همش در جهت نفع مشاور رفته سرمایه گذاری، همه دار و ندار زندگیشو مثلا کرده زمین، کرده طلا، کرده نقره، کرده پیش خرید ملک. اینجا اتفاق نمیفته. پس باید ملاک‌های انتخاب مشاور و اینها باز در نظر گرفته بشه. خلاصه کار بسیار عاقلانه‌ایه که افراد نسبت به علوم مالی اشراف پیدا بکنن، در زمینه درست تصمیم درست، مسیر درست باشه. بعد دیگه منظم بودن و استوار بودن، پایبند بودن، متحد بودن، منظم بودن عامل موفقیتشونه. دیگه بعد از یه دهه نتیجه خوبی میگیرن. الان کسانی که در سال 99 اوج بازار بورس اومدن تو دوره آموزشی ما رسما بازنشست شد. با اینکه از 99 تا به امروز 404 بدترین سالهای بورس بوده. پولایی که گذاشتن و ورداشتن، سود سهام خوب میگیرن، وضعیت خیلی خوبی دارن، سواد بالایی دارن، مجامع میرن قشنگ صحبت میکنن در چارچوب ادب و احترام. ببین بعد از 5 سال نتیجه بخش بوده، مثمر ثمر بوده، چون طرف یه مسیر خیلی خوب اومده. الانم بهت بگم مثلا نیاز نداره، اصلا نیاز نداره عضو کانال جامعه بررسی سهام بشه رصد روزانه بورس رو بخواد ببینه، یا نیاز نداشته که بیاد مستر فایس رو بخونه، ولی هم مستر فایس شرکت کرده، هم فلم خونده، هم تمام هر روز مطالب کانال، هم خیلی به من کمک میکنن. میگن استاد حواست باشه یکی 8 قرن یکی، یعنی بچه‌ها میگن چرا فیلتر نویسی نری، به خاطر اینکه من با همه در ارتباطم، 3000 تا فیلتر دارم. هر چی تو بورس بشه به من اطلاع میدن. آقا این سهم 8 خورده، یکی فلان شده، یکی افشای خوبی زده، این فلان شده، بهمان شده. خودشون کمک میکنن، خودشون مد درست میکنن، توصیه میکنن، ترویج میکنن، ارزیابی میکنن، ریسکشو میگن و برای من میفرستن. من همون پیام آماده رو میذارم تو کانال جامعه بررسی. و ببین ما دوست خیلی خوب پیدا کردیم، آدمای خیلی خوب باشون دوست شدیم، روابط خیلی خوب داریم و خدا رو شاکریم به لطف پروردگار باعث شده که افراد موفق بشن. وگرنه هیچ کسی تو بازار بورس تو این 5 ساله با هیچ کسی در ارتباط نبوده که بمونه و ارتباطش رو قوی تر هم بکنه و حتی نتیجه هم بگیره. اینه که ما تو مجموعه آموزشیمون بدون تبلیغ، بدون ترویج، بدون اینکه آقا فلان هستیم بهمان هستیم، از طریق خدمت و کیفیتی که داریم ارائه میدیم هی داره بین افراد میچرخه که آقا بورس میخوای اینجا، مسائل مالی میخوای اینجا، کمکت میکنه. برای ما خیلی خوب هستیم. قربونت برم، بعدم باز حساب میکنم. سوال بعدی که پیش میاد واسه همه عزیزان این هستش که ما هر ماه که پولو میگیریم، حالا اونا که مخصوصا کارمند هستن، تا پول میاد دستمون خرج میشه، اصلا هم نمیدونیم خرج چی میکنیم و هیچ جا هم نداریم که بنویسیم، یادداشت نمیکنیم، اصلا نمیدونیم چی میشه پوله. در نتیجه نمیتونیم واسش سرمایه گذاری بکنیم، نمیتونیم پس اندازش بکنیم. یه راهکار یا یک مثلا فرمی که خودتون اگه دارید که اون کار رو انجام میدید رو خواهش کردن که براشون توضیح بدید.
ببین محمد جان، ما تو دوره آموزشی مسیر سوساز یه توصیه‌ای که کردیم اینه که عزیزان یه دفتری داشته باشن، دفتر مالی، بودجه بندی بکنن، پیش بینی بکنن، بعد هزینه هاشون رو به صفحه بنویسن، آخر ماه گزارش بگیرن، دخل و خرجشون چقدر بوده، درآمدشون، هزینهشون همه رو بنویسن. حسابداری باعث میشه اطلاعاتی به شما میده که شما نمیدونی. یعنی واقعا الان 5 ماه خورده از سال گذشته اگه حسابدار داشته باشی یه گزارش مالی بهت بده، خودت شوکه میشی، میگی این کارا رو من کردم. حسابداری اطلاعاتی بهت میده که واقعا شما نمیدونستی. وقتی اطلاعات ثبت و گزارشگیری بشه و ارزیابی و تصمیم گیری بشه، کارایی اثر بخشیش زیاد میشه. یه کار قشنگی که داریم به لطف خود شما تو مجموعه انجام میدیم، دفتر مسیر من هستش که انشالله ما بتونیم برای بچه‌هایی که دوره مسیر سوساز شرکت کردن دفتر مالی طراحی کردیم. 365 روز سالشون رو قشنگ میتونن بنویسن، دفتر خاطرات میتونه باشه، دفتر مالی باشه، دفتر ارزیابی میتونه باشه. خیلی کار قشنگ و شایسته و بایسته که انشالله تا به امروز به 99% پیشرفت رسیده. اون 1%ش ولی احتمالاً چند سال طول میکشه. انشالله انجام بشه، خدمت رسانی کنیم. همتون هر سال یه دفتر مسیر من داشته باشید، داخلش بنویسید، عادت بکنید. یه مقدارم اولش شاید سخت باشه ولی منظم باشید، متعهد باشید، همه رو ثبت و ضبط بکنید. حالا که چی بشه؟ که اینکه آقا من که حقوق گرفتم بیام پولمو به 4 قسمت طبقه بندی بکنم، هر هفته بودجه مشخص برای خرج کردم دارم. من اینکه درآمدمو گرفتم همون آن واحد 1% رو برم سرمایه گذاری بکنم، پایبند باشم به اصول اخلاقیم. من اینکه درآمدمو گرفتم 1% رو برم کار خیریه انجام بدم، پایبند باشم به کار خیر. درصدیشو برای ورزشم بذارم کنار، برای البسه بودجه مشخص داشته باشه، اسیر چشم نشم هر کجا رفتم هر چی دیدم خوشم اومد برم بخرم. پس منظم باشم، قوانین مالی داشته باشم. آقا من اگه رفتم کتاب خریدم، کتابو تموم میکنم، دوره میتونم برم لباس بخرم. نمیتونم بدون قانون مالی هر چی هر کاری دلم خواست و هر کجا هر چی دلم خواست برم یا بخرم یا خرج بکنم. این شکلی میشه که این منظم تر میشه. ولی به نظر من آدم با هر ثروتی با هر درآمدی آخر ماه بالاخره کم میاره. اصلا همین که آخر ماه میشه آدم کم میاره، هم جسمی هم مالی هم ذهنی. و این من فکر نمیکنم درست بشه. همه ما اول ماه دوست داریم. الان هم که اول ماه خیلی همه خوشحالن و خیلی شادن. ما هم اگه دقت بکنیم اول ما سبز و سفید و رنگای روشن و خوشحال میپوشیم، آخر ما دیگه تیره و اینجور چیزها رو میپوشیم. بالاخره سیکل زندگی همینطوریه و فصل‌هایی که در زندگی وجود داره برای انسان هم وجود داره. فصل بهار و فصل تابستون و پاییز و زمستون. زمستون هر کسی آخر ماهشه دیگه، تمومه. برای همه همین اتفاق میفته. بالاخره آدم با کسب درآمد بیشتر، دارایی بیشتر، سرمایه‌گذاری بیشتر، مشکلاتش هم بیشتر میشه. میدونی اینجوری نیستش که بگی خود تموم میشه. الان اینجا توی مجموعه آموزشیمون هر روز که حامد در این اتاق میذاره میاد تو، من میترسم. هر روز برای یه چیزی باید یه هزینه‌ای پرداخت بشه و طبیعیه دیگه، همینجوریه. حالا به سلامتی فردایی که شرکت‌ها داره میره مجمع تقسیم سود خوب بکنه، سود سهامش هم زود میده، کیف کنیم، لذت ببریم. مهم اینه که آدم چند تا منبع درآمد داشته باشه که مخصوصا سود سهام که چند تا کارخونه داشته باشی خیلی کمکت میکنه. و مهم این هستش که هر ماه بتونی سود سهام بگیری، 2 تا 3 تا کیف میکنی دیگه، معمولا کم نمیاری. ولی بازم ممکنه کم بیاری. میدونی چرا؟ چون سود سهام میاد بعد یومی نوری جان مفت شده، میری همه رو میزی دوره نوری میخری. برای همین بالاخره کم آوردن چیز طبیعی هستش. ولی مهم اینه که آدم هر وقت کم میاره به خدای خودش توکل بکنه و از خدا همه چی رو بخواد. ممکنه به مو برسه ولی هیچ وقت پاره نمیشه. آره قربونت برم. سوال مشکل مالی بعدی بچه‌ها چی بوده که خیلی پرتکرار بوده؟ این عزیزان دل من انشالله روزی برسه همشون بازنشست بشن، هم من تو پشتیبانی راحت بشم، هم تک تک موفقیتاشون رو ببینم و کیف کنم انشالله. سوال بعدی هستش که چطوری خونه دار بشیم؟ اینو از من نپرس. البته فارغ از مسائل مالی بالاخره آدم باید انگیزه داشته باشه، امید داشته باشه، هدف والا و بزرگ داشته باشه. یکی این که هدف بزرگ و نشدنی برای وضعیت الان. من الان میام نگاه میکنم وضعیتمو میبینم خب با اون چیز ایدئالی که دارم فاصله زیاد دارم. اولین کاری که باید بکنم اینه که هدف رو بیام کوتاه مدت طبقه بندی بکنم.
هدف خونه خریدن من اینه که در حال حاضر 10 میلیارد تومان پول جمع کنم یه خونه بخرم. خب نسبت به سطح فعلیم شاید نشدنی باشه، اما یک، خدا رو داشته باشی، دو، خدا رو داشته باشی، سه، خدا رو داشته باشی، راهنماییت میکنه، مسیر قشنگ میذاره جلوی رود. اگه واقعا خواسته قلبیت باشه به این مهم برسی، تلاش میکنی، زحمت میکشی، ریاضت میکشی، پسنداز میکنی. اگه ازدواج کردی با همسرت یعنی واقعا همسره، هم فکر، هم دل، هم یار، یاوره، با هم دیگه دست به دست هم میدید در چارچوب رسیدن به هدف زیبای خونه دار شدن تلاش میکنی. حالا اون بحث درآمد رو که باید رعایت بشه، بحث سرمایه گذاریه، تو دیگه الان باید بازدهیت بالاتر از طلا هم باشه، چون بازدهی ملک تقریبا توی ادوار مختلف، الان ملک از طلا عقب افتاده دوباره بهش میرسه، توی ادوار مختلف معمولا ملک با طلا بازدهیش یکیه. بعضیا فکر میکنن ملک با دلار بازدهیش یکیه، اشتباه میکنن، با طلا بازدهیش یکیه. ملک خوب میتونه از طلا هم بهتر باشه، ملک معمولی مثل طلاست، ملک بعد از طلا بدتره. پس ما راجع به ملک معمولی صحبت میکنیم. اگه بتونی بازه بالاتر از طلا بگیری، قطعا هر سال استطاعت مالیت افزایش پیدا میکنه و نزدیکتر میشوی به خرید ملک. چند تا ایده مالی در حال حاضر وجود داره. بچه‌هایی که میخوان ملک بخرن حتما باید تو مسیر درست باشن، تو پروسه تصمیم گیری درست باشن، حتما دکتر مالیشو مشورت بکنن، لحظه لحظه ببینن کدومش خوبه. اما همین امروز بنده میخوام چند تا نکته رو خدمت شما عرض بکنم. یک، صندوق مسکن تو بازار بورس اومده. خیلی‌ها میگن آقا متری برید خونه بخرید بعدا خونه دار میشید. جواب نمیده، چون صندوق مسکن تو بازار بورس هر کدومش یه ملک دارن. این ملک‌ها رو هر 3 ماه بار یه کارشناس میاد ارزیابی میکنه، قیمتشو میگه. قیمت نزدیک NAV باید معامله بشه، اگه بره بالاتر حباب داره، پس رشد آنچنانی هم نخواهد کرد. پس این که من برم متری صندوق مسکن تو بورس بخرم بعداً همه رو بفروشم خونه بخرم، این جواب نمیده. اگه خورد صندوق طلا بخرم، بازه به میزان طلا میگیرم. اما اگر طلا سالی یه بار، 2 بار، 3 بار نوسان بده، نوسان طلا رو بگیرم و حجم طلام رو بر حسب نوسان گیری زیاد بکنم، یعنی شما بازه طلایی گرفتی، بازه از طلا بالاتر بوده و شما به خرید مسکن، استطاعت خرید مسکن دارید کم کم به دست میاری. اگه بتونی کارخونه‌ای پیدا بکنی که از طلا طلاتره و رشد بالاتری از طلا داشته باشه، مثل سیمان صوفیان تو این 5 ماه 50% بازدهی داشته، طلا 20-25% بازدهی داشت. پس سیمان صوفیان از طلا بهتر بوده. سیمان خزر به همین صورت بوده، سیمان ارومیه به همین صورت بوده، سیمان حکمتان به همین صورت بوده. فزر به عنوان معدن طلا بازه بالاتر از طلا داشته و لا بلا بلا بلا. پس من کارخانه بتونم پیدا کنم از طلا بهتر، سهامی که از طلا بهتره استطاعت مالی شما رو زیاد میکنه در جهت خرید خونه. کما اینکه ما یه بزرگواری رو داشتیم، سهام سه صوفیش رو فروخت و رفت خونه دار شد، سهام سفانوش رو فروخت رفت خونه دار شد. موقعی که سفانو بوده 1000 میلیارد تومان خریده، روی 4000 میلیارد تومان فروخته، تو این بازه‌ای که 4 برابر شده 2600 میلیارد هم سود سهام داده. یعنی اصلا نمیتونسته خونه بخره، ولی چون رشد سرمایه وحشتناکی رو تجربه کرده خب تونسته بخره. بعضیا رفتن رو بیت کوین سرمایه گذاری کردن، ریسک مالکیت داشته، ریسک نگهداری داشته، خیلی‌ها متضرر شدن، خیلی‌ها بستر امن نبوده، ولی عده کمی هم تونستن از طریق این، چون بازدهیش از طلا بالاتر بوده، به استطاعت مالی برسه، مسکنشو بخره. کیس واقعی که همین پنجشنبه بهم پیام داد، خیلی خوشحال بودم، نقره خریده بود. نقره از طلا طلاتر بوده. رشدی که نقره از سال 99 گرفتیم 5 میلیون تومان بوده، 5000 تومان کیلوی 5 میلیون، الان شده 120 میلیون تومان. یه همچین بازدهی رو در عرض 5 سال هیچ چیزی تجربه نکرده. میگفت استاد فقط مادرم اطمینان میکرد به کاری که من میکنم. میگفت استاد تو گوش بده به حرفش، انرژیش مثبته. گفت همه با هم مخالفت کردم، من از سال 99 فقط دارم نقره میگیرم. گفت همه رو فروختم چهارشنبه، پنجشنبه رفتم قولنامه خونم رو کردم، پنجشنبه بود یا جمعه بود. گفت خیلی خوشحالم، بچه با بغض برام وایس فرستاده بود، تو انرژی مثبت نفرستادم چون خیلی وایسش قشنگ بود. خیلی هم آدم خوشحال میشد، هم از خوشحالی دلش میخواست گریه کنه. خب این یه گزینه خیلی خوبی. خیلی ها زمین تو شمال میخرن، یک مرتبه پله موفقیتشون عالیه، با 600 میلیون 700 میلیون 800 میلیون دنا پلاس توربو اتوماتیک دوم فیلتر رایگان هم بد نمیدن، ولی 250 متر زمین تو کشور میتونی بهترین نقطه بگیری، عالی بری کیف کنی.
پس شما خورد پس انداز میکنی، وارد بازارهای سرمایه گذاری جذاب میشی. رشد سرمایه بالاتر از طلا باید باشه، یعنی واقعا باید بالاتر از طلا باشه و خودت هر سال نسبت به سال قبلت باید از طلا طلاتر بشی. خودت نسبت به خود دیروزت باید بهتر بشی، کایزن. هر روزت بهتر از گذشته بشه. شما قطعا اگه ایمانت، باورت، اعتقادت قوی باشه به این مهم میرسی. ولی بنده توصیه به بچه‌ها میکنم خیلی مهمه. میگم آقا الان شما استطاعت خرید زمین تو شمال کشور رو نداری. الان شما استطاعت خرید ملک در پردیس که 2 میلیارد 2 میلیارد و 500 یا پرند یا هشگرد 1 میلیارد 1 میلیارد 200 نداری، اشکال نداره. پنجشنبه جمعه که میشه به جایی که بری سینما فیلم بد ببینی که افسردگی بگیری پا میشی میری پرند، پا میشی میری هشگرد، پا میشی میری پردیس، میگه آقا بنده 3 میلیارد تومان پول دارم ملک میخوام بخرم. اون که نمیگه آقا گردش حسابتو به من نشون بده، بنده اومدم اینجا ملک بخرم به من ملک نشون بده. شما اگه بتونی تفریح اقتصادی بکنی، نه اینکه اینقدر به خودت سخت بگیری که پشیمون بشی از اون تفریح، نه، یعنی جاهایی بری که آموزش اقتصادی ببینی، ظرفیت اقتصادی برای خودت ایجاد بکنی. بری این پنجشنبه جمعه هدف اینه که ما پاشیم بریم پردیس 4 تا املاکی بگیم 4 تا ملک به ما نشون بده. فاز 11 چه خبر، فاز 8 چه خبر، فاز 4 کجاست، سندش چیه، مدارکش چیه. ببین نسبت اون منطقه اشراف میگی دست شما درد نکنه، ما میریم فکرامون رو میکنیم خدمت شما اطلاع میدیم. چیزی نیستش که، هزینه نداره که. شما یه بار وقت میذاری پا میشی میری پرند 1 میلیارد تومان میگن ملک بهت میدن. خب کدوم فازشه، کجاشه، اندیشه کجاش میدن، رباط کلیم کجاش میدن، کدوم دسترسی مترو داره، کدوم نزدیکتره به تهران، گرمدره چه اوضاعی داره، کدومشون برای غربیا بهتره، شرقیا بهتره، جنوب غربی، جنوب شرقی. ببین یعنی شما ظرفیت خودت رو هی بالا میبری. وقتی میری شمال با دوستات میگردی میگی بچه‌ها یه روز میخوایم بریم آمار زمین و ویلا تو این منطقه رو در بیاریم. حالی نداره که میگه آقا، میگه چقدر بودجه داری، میگه 5 میلیارد تومان، میگه 10 میلیارد تومان. نمیگه که آقا اثبات کن به من، که میگه خیلی خوب ما بریم به شما نشون بدیم. میگه 50، شما اگه 50 تا املاکی 50 تا ملک هر کدوم ببینی میشه چقدر؟ 200 تومن. بهش تومن یه دو گوجه 2 تا نون اضافه، 2500 تا ملک و زمین دیدی. اصلا شک نکن متخصص میشی. شما 500 تا ملک اطراف تهران ببین، شک نکن متخصص میشی. و بیا خونه بنویس امروز قیمت طلا 18 ایار 7800، سکه 86 تومنه، دلار 95 تومنه، اونس جهانی طلا 3170 دلاره، 24 ایار 10 میلیون و 500 هزار تومنه. این ملک معادل 1 کیلو طلاست، معادل 100 تا سکه است، معادل فلانی. و اینا رو هی با هم دیگه تو طی سالهای مختلف قیاس کن. یه بار چند سال پیش بود قیمت 1 کیلو شمش 24 ایار طلا سوئیسیا 1 میلیارد و 750 میلیون تومان بود. ملک درجه 1 پردیس 1 میلیارد و 750 میلیون تومان بود. طلا از 1 میلیارد و 750 100% رشد کرد شد 3 میلیارد و 400 میلیون تومان. ملک پردیس هم رشد کرد شد 3 میلیارد و 400 میلیون تومان. از اون موقع تا الان ملک پردیس شده 2 میلیارد و 400 میلیون تومان، اون شمش طلا شده 11 میلیارد تومان. یعنی اگر کسی به جای ملک توی پردیس که ارزش اون موقع خیلی زیاد شده بود و هر روز داشت برجای جدید عرضه میشد، اگر به جای اون ملک پردیس که معادل 1 کیلو طلا بود 1 کیلو طلا خریده بود، الان میتونست 1 کیلو طلاشو با رهن کامل 4 تا ملک 4 تا آپارتمان اونجا بگیره. ببین پس منی که استطاعت خرید یه دونه آپارتمان تو پردیس رو داشتم، به جای ملک طلا گرفتم الان 4 تا آپارتمان میتونم بگیرم. حالا کسی پیش بینی میکرد یه همچین رشدی رو بکنه طلا و یه همچین عقب افتادگی تو ملک رو؟ هیچ کی پیش بینی نمیکرد بهت بگم. ولی اونجا که من دیدم که طلا رسید به 4700 و مصر و قاطع بودم که تارگت مثلا 8500 داره، چرا نباید ملک آزاد رو تبدیل میکردم؟ میتونستم دیگه. پس ببین کسی نمیتونه بگه که آقا من به جای مثلا پردیس، البته بنده کیس واقعی رفیق خودم ها بهش توصیه کردم
رو طلا بود میخواست تبدیل کنه، گفتم صبر کن. الان میتونه 4 تا ملک بخره. این کیس واقعیشه، برای همین من میدونم. اما کسی داشته و رو 4 و 600 که همه میگفتم بفروشید، بنده قاطعانه گفتم از همینجا میتونه 100% بازدهی بده. خب وقتش بوده دیگه، چون شما اون موقع میدونستی که ملک نمیتونه 100% بازدهی بده. همین الان بهت میگم آقا 40-45% طلا میتونه بازدهی بده، ملک هم میتونه 40-45% بازدهی بده. پس الان وقت تبدیلش نیست به نظر من، ولی اون موقع وقتش بوده دیگه. یه جابجایی میکردی، نوسانشو میگرفتی، الان 2 تا ملک میخریدی، حالا نمیخواست 4 تا بگیری، 2 تا میتونستی بگیری. پس ببین، خرید ملک مصرفی شاید به ظاهر امن کار سخت و نشدنی باشه، ولی به اعتقاد من 1 میلیارد اول سخت. اگه 1 میلیارد اول به دست بیاری، این که توی لحظه رو طلا، رو سهام، رو ملک باشی، چون دیگه میتونی بری رو ملک، خیلی مهمه. الان طلا بخری، الان ملک بخری، الان بری 10 کیلو نقره بخری، یا الان بری سهام بخری، چه سهامی بخری، الان بری زمین تو شمال بخری، چه زمینی بخری. 1 میلیارد اول سخته، ولی هر کی بهش برسه به قاطعیت بهت میگم که میتونه به ملک مصرفی خریدنش برسه. اصلا قاطعانه میتونه بهش برسه. پس 1 میلیارد اولش سخته، به شرطی که آموزش مالی ببینه، ظرفیت مالی در خودش ایجاد بکنه، راجب زمین، راجب خونه، راجب ماشین، راجب هر چیزی. افراد ایرادشون همینه محمد جان. شما مثلا میای به جیبت نگاه میکنی، میگی خب مانده حساب ما چقدر داره، خب 12 میلیون، ولش کن بریم الان سینما. این نیست. اون موقعی که بنده مفلس فی امان الله به قول پدر بزرگم بودم، میرفتم راجع به خرید ملک در منطقه خوارزم شهرک قبل تحقیق میکردم. الان شما مثلا خوارزم شهرک قبل بخوای ملک بخری، بنده رابطه 15 سال رفاقت دارم. ببین، یعنی الان بنده بخوام اونجا ملک بخرم و با یه تلفن میتونم اونجا بخرم، چون از دوران نوجوانیم تفریحم این بوده، رفتم اونجا تحقیق بررسی کردم، همه وجب به وجبشو بلدم. پردیس بخوای با یه تلفن میخرم، پرند رباط کردیم اندیشه با یه تلفن، همه رو زیر رو کردم. شمال بخوای کل مازندران، حالا دارم میرم به سمت گیلان. چرا؟ هر دفعه رفتم شمال رفتم املاک، آقا ما زمین میخوایم بگیریم، چیه اینا، سندش چیه، همه سندا رو میشناسم، مجوزا رو میشناسم، آدم خوب، ببین شناخت آدمات چقدر خوب میشه، آدم خوب میتونی پیدا کنی، یه رابطه پیدا میکنی راحت. ولی کاری نداره، من اینجا نشستم رفتم زمین میزنم و قیمت زمین چنده، قیمت ویلا چنده، مقایسه میکنم با طلا با سهام، میگم خب حالا ولش کن، فعلا وقتش نیست، بازم صبر کنی. پس ببین ظرفیت ملک رو در خودم ایجاد کردم. شاید برات خیلی جالب باشه، من یه ملکی که خریدم توی عباس آباد تقریبا ماهی 500 میلیون تومان دمقس خریدم. ملک خیلی خوبی هم بود، سر شناخت خیلی خوب، سر لطف پروردگار، سر اینکه واقعا اینقدر تحقیق کردم، بررسی کردم، میخواستم شرایطش خدا جلوی پای من گذاشت. پس خدا برای آدم میخواد، به شرطی که تو خودت قدم بذاری. میگه تو یک قدم بردار، من 10 قدم برات برمیدارم. شما وقتی هیچ قدمی بر نمیداری، خب خدا هم میگه خب این که دوست داره بره سینما، دوست داره بره تفریح کنه، دوست داره بره بگرده، دوست داره بره بازی کنه، خب بذار منم همینا رو براش مهیا میکنم. پس خیلی مهمه که تو واقعا خواسته ته دلی باشه و در جهت اون قدم بذاری. حالا از این مهمتر اینه که تو با خانوادت همسو بشی، تو با همسرت، با رفیقت، با دوستت، همه اینا با هم باشید. بگو با کیان زیستی تا بگم کیستی. پس این خیلی مهمه که تو همه رو بتونی هم فکر خودت کنی، هم اعتقاد خودت بکنی. دوران نوجوانی که ما بودیم یادمه، بنده یه دورانی رفتم تو پردیس با رفیقام، با یه ماشین رفتم که اون موقع قیمتش 120 میلیون تومان بود، ملک پردیس 20 میلیون تومان بود. یعنی ما اون موقع میتونستیم اونجا ماشین رو بذاریم 6 تا واحد بگیریم پاشیم بیایم. الان 6 تا واحد 12 میلیارد تومانه، اون ماشین نوش 2 میلیارد تومانه. اون پروفسورایی که با بنده به عنوان رفیق پاشدن اومدن اینجا، همه رفتن پرنده شدن این کشور اون کشور، دنبال اینن که فقط مثلا حفظ نیازهای اولیه بکنن. تلخی عمر بشر حاصل بی تجربگیست. اومدم منزل به خانواده مطرح کردن، گفتن شک نکن بردی ماشین یه مش آهن و شلنگ، برو بردار بفروشش بکن 6 تا آپارتمان اونجا. 20 میلیون واقعا مفته. تازه پردیس فاز 8، اون موقع فاز 11 نبود که، فاز 8 بود. 20 میلیون. با این پروفسورایی که نشستیم رفیقامون،
گپ زدیم هر روز بیکار دیگه، هر روز وقت هم دیگه تلف می‌کردیم. مثلا رسالتمون این بود که گم بزنیم به زندگی هم دیگه. نشستیم آقا دیوانه شدی، 2 روزه کی دیدی مثلا آینده رو میخواد، الان کی دیدی لحظه دیگه زنده ای یا نه، لذت ماشین تو ببر. چقدر اون ماشین خرج کردم، چقدر من لوازم براش گرفتم، لاستیک دانلوپ بگیر نمیدم، هر دفعه می‌بردم نمایندگی به پول اون موقع 7 میلیون تومان پمپ بنزینش رو عوض میکردن، اصلا الکی نیاز نداشت، ما هم که نمیدونستیم. چقدر خرج بیخود. با یه تصمیم درست تو دوران نوجوانیم بنده میتونستم بازنشست بشم. همین الان 12 میلیارد رو میکردم تو بورس، سالی 2.5 میلیارد سود سهام میگرفتم، ماهی 250 میلیون 200 میلیون سود سهام بازنشست بودم دیگه. الان سقف حقوق دولتی 250 میلیون. خب ببین، پس بنده در سن 23 سالگی میتونستم بازنشست بشم، تصمیم اشتباه گرفتم 28 سالگی بازنشست شدم. و اگه یه فردی اینجاست که مثلا 35 سال زندگیش تموم شده، سابقه کاریش هنوز بازنشسته شده، این تصمیم خودشه، اشتباه خودشه. بنده دوزاری مفتاد، سریع درستش کردم، 8 سال اون ماشین رو نگه داشتم. گفتم دیگه یه موقعی یه اشتباهی کردی دیگه دستش نزن، سریع درستش کردم. ولی یه عده میبینی یه اشتباه و هی تکرار. یادمه یه برهه‌ای که ماشین سوپر حباب بود، به دوستان گفتم آقا جان ماشیناتو بفروشید بکنید تو ملک. دقیقاً یادمه تو شرک ایزدشهر بودم، این کار برای یکی از رفیقام انجام دادم. الان اون ماشینی که 22.5 میلیارد تومان به قول تکنیکالیستا رو شادو فروختیم. الان فکر کنم 10 تومن هم مثلا التماست میکنم بیا ببرش. اونجا ملکی که خرید 22.5 میلیارد تومان ممکنه رشد نکرده باشه، اما همون 22.5 میلیارد وایساد و 6 ماه دیگه، 1 سال دیگه چنان رشدی بکنه که کیف بکنه. پس افراد ممکنه یک تصمیم درست برای کل زندگی مالیشون کافی باشه. 2 تا تصمیم درست، 3 تا تصمیم درست برات ممکنه کافی باشه، به شرطی که عاقل باشی. حالا وقتی که میگم هر ماه سرمایه گذاری بکن، تو دستت بازه. وقتی 1 میلیارد اول به دست میاری، میگم الان محمد بهترین کار خرید خونه تو پرند. وقتی جمع کرده باشی میتونی بخری، ولی وقتی جمع نکرده باشی، شما همه این پولا رو داری پای لباس و سینما و تفریح و فلان و بسار پلی استیشن و اینا، یهو این هزینه فرصت از دست رفته این پس انداز نکردن یهو 10 میلیارد تومانه. یعنی افراد فکر میکنن که آقا من مثلا همش برم عینک بگیرم، نمیدونم لپتاپ بگیرم، لایو این دی مومنت، تو لحظه زندگی بکنم، چیزی نیستش که مثلا با 10 تومن چی بهت میدن. بابا این 10 تومن ها یهو جمع میشه، یهو میشه 1 میلیارد. با اون 1 میلیارد الان هم زمین تو شمال بهت میدن، هم خونه اطراف تهران بهت میدن، هم یه ماشین خوب بهت میدن، هم سود سهام سالی 200 میلیون تومان بهت سود سهام، ماهی 20 میلیون تومانه بهت سود سهام بهت میدن سال اول. هم میتونی نقره بخری 10 کیلو، هم میتونی بری طلا بخری 12 13 تا 15 تا سکه میتونی بگیری که اونم برای مهریه بری تقدیم کنی و خلاصه خیلی کارا میتونی بکنی. پس تو این پولی که هی رفتی خرج چیزایی که نیاز نشی کردی، همه تلمبار که بشه از این فرصت از دست رفتنش وحشتناکه، خیلی وحشتناکه. ولی افراد چی فکر میکنن؟ میگه حالا 2 میلیون که چیزی نمیشه، بذار همین لحظه رو دریابیم و آینده رو ولی کنیم. پس هزینه فرصت از دست رفته تصمیمات مالی افراد خیلی زیاده، مخصوصا اگر دانش و بینش و تسلط و مهارتشون زیاد باشه. بله، یه آدمی که هیچی نمیدونه، از هیچی هم بیخبره، از هیچ جا و هیچ کس هم هیچ اطلاعی نداره، هزینه فرصت از دست رفتش پایینه. بله، آینده کی دیده و چی دیده، زندگی 2 روزه، لذت ببر، چی در میاری بخور، هیچی هم متوجه نمیشی. خوبیش هم همینه، قشنگیش هم همینه که نمیفهمی. آن کس که نداند در جهل مرکب ابد بماند. آن کس که بداند که نداند، لنگان خرک خیش به منزل برساند. آن کس که بداند و بداند که بداند، اسب شرف خیش به گنبد گردان برساند. امیدوارم همیشه زیر سایه پروردگار مهربان به تک تک آرزوهای قشنگتون برسید. قائم به یادگیری و بزرگتر شدن باشید. ظرفیت خودتون رو در مسائل مالی زیاد بکنید. دانش و تجربه، دانشجو باشید. افزایش بدید. مسلط‌تر،
مصممتر، با خداتر، قاطعتر، موفقتر، پله های ترقی رو چند تا طی بکنید، موفق و خوشحال و خوشنود باشید. از محمد عزیزم سپاسگزارم، براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. هر سوالی مشکلی دارید کامنت بفرمایید. در سلسله ویدیوهای بعدی به موضوعات مالی بسیار مهم خواهیم پرداخت. اگر این سلسله ویدیوهای دکتر مالی رو با دقت گوش بدی و عمل بکنی، شک نکنید که تغییر اساسی در زندگی مالیتون رخ میده. عزیز دلمید.